بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، دوستان و یاران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راهی دور در خدمت شما ایزان هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 15 از سوره نحل خواهد بود. با هم گوش جانی بسپاریم به تلاوت این آیه. بعد از اون میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. بله، آیه 15 از سوره نحل. و القا، قاف از حروف استعلا است، غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع قاف غلیظ. فی الارض الف لام قمری. رواسی، روا اینجا الف تابع واو هست و نازک تلفظ میشه، ولی را چون فتحه داره غلیظ تلفظ میشه. ان تمیده، نون ساکن به اشتهای دو نقطه اخفای حقیقی. بکم و میم ساکن به واو اظهار شفوی. انهارا و نون ساکن به اشتهای دو چشم اظهار حلقی. انهارا و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. سبلا لعلکم، تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. لعلکم تهتدون، میم ساکن بعدش تا دو نقطه اظهار شفوی. تهتدون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 15. آیه 16 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وعلامات وبالنجم هم یهتدون. بله، آیه 16 اینجا میتونیم بگیم وعلامات وبالنجم هم یهتدون، یا میتونیم عبور بکنیم. اگر توقف کردیم بگیم وعلامات، میشه مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم با سکون تا. اگر عبور کردیم تنوین بعدش واو ادغام بدون غنه، معذرت ادغام با غنه. و علامات و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و بالنجم الف لام شمسی و جیم اینجا قلقله میخواد. و بالنجم اینجا جیم قلقله میخواد. هم یهتدون، میم ساکن بهش یا اظهار شفوی. یهتدون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 16. آیات تقریبا کوتاه هستش. آیه 17 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. افمن یخلق کمن لا یخلق افلا تذکرون. بله، آیه 17. اینجا ما هم میتونیم روی لا یخلق توقف بکنیم، هم میتونیم عبور بکنیم. حالا بهتون خواهم گفت که چطوری است. افمن یخلق، نون ساکن بعدش یا ادغام با غنه. افمن خا از حروف استعلا است و قاف هم از حروف استعلا است. افمن یخلق، اینجا باید دقت کرد قاف بعدش کاف اومده، خیلی مهمه. افمن یخلق کمن لا، قاف بعد کاف، چون قاف و کاف هر دو مخرجشون خیلی نزدیک به هم هستش. خیلی هستن که قاف رو کاف تلفظ میکنن و کاف رو قاف تلفظ میکنن. کملا، کملا نون ساکن بهش لام ادغام بدون غنه. کملا میگیم کملا، دیگه نون اثر نون از بین میره. کملا یخلق، خا و قاف هر دو از حروف باز استعلا هستن و اینجا
اگر ما توقف کردیم روی کما لا یخلق، قاف اینجا قلقله میخواد و قاف از حروف استعلاست. اما اگر بخوایم عبور بکنیم دیگه قاف قلقله نمیگیره چون متحرک میشه. میگیم کما لا یخلق افلا تذکرون. تذکرون را حکمش استعلاست و تذکرون مد عرض السکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 17 از سوره نحل. آیه 18 هم از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. بله آیه 18 هم وَإِن تَعُدُّوا نون ساکنش تا دو نقطه اخفای حقیقی نعمت الله لفظ جلاله حکمش استعلا چون قبلش فتحه اومده لا تحصوها. اگر اینجا توقف کردیم مد طبیعی میشه، اگر عبور کردیم مد عارض للسکون میشه، معذرت میخوام مد جائز منفصل میشه چون بعدش همزه واقع شده، الف بعدش همزه واقع شده. میگیم لا تحصوها ان الله. نون تشدیددار دو حرکت غنه میدیم، لفظ جلاله مفخم هست. لغفور رحیم. غین از حروف استعلاست و را اینجا حکمش استعلاست، هم رای اول و هم رای دوم. لغفور رحیم. تنوین بعدش را ادغام بدون غنه. رحیم مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 18 از سوره نحل. آیه 19 هم از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والله یعلم ما تسرون و ما تعلنون. بله والله لفظ جلاله مفخم هست اینجا چون قبلش فتحه اومده. میگیم والله، نمیگیم والله. والله والله دهان جمع میشه والله و سق به حساب زبان به طرف سقف دهان بالا میره. ما تسرون، تسرو را مفخم هست استعلاست چون ضمه داره. و ما تعلنون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 19. آیه 20 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. بله آیه 20 والذین یدعون دال اینجا قلقله میخواد. من دون الله نون ساکن بر دال اخفای حقیقی. لفظ جلاله ترقیق هست اینجا من دون الله، نمیگیم من دون الله. بعضی اینجا الله رو مفخم تلفظ میکنن و این اشتباهه چون قبل از لفظ جلاله کسره اومده. میگیم من دون الله، دون الله، من دون الله. دهان از هم باز میشه به خلاف وقتی که مفخم هست دهان جمع میشه. اینجا دهان از هم باز میشه که نازک تلفظ میشه. من دون الله لا یخلقون. خا مفخم هست و قاف هم مفخم. شیئا و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و هم یخلقون میم ساکن بعدش یا اظهار شفوی. یخلقون خا و قاف هر دو باز از حروف استعلا هستن. یخلقون مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 20. آیه 21 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اموات غیر احیاء و ما یشعرون ایان یبعثون. بله آیه 21 اموات غیر احیاء. اموات میم ساکن به جواب اظهار شفوی. اموات غیر تنوین بعدش غین اظهار حلقی.
غیر غا یا غین از حروف استعلاست. غیر را مفخم است چون تنوین به حساب چون ضمه داره. احیا اینجا اگر توقف بکنیم دو نوع مد هست. یک نوع که مد به حساب توقف هم نکنیم مد واجب متصل هست به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. اگر توقف کردیم مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. عبور کردیم احیا این و تنوین بعدش واو ادغام با غنه میشه. و ما یشعرون ایان یبعثون. یبعثون با قلقله میخواد و یبعثون مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 21 از سوره نحل. آیه 22 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. بله آیه 22 از سوره نحل. إلهكم إله واحد. میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. إلهكم إله واحد. میم بعدش همزه، میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. اینجا اگر توقف کردیم واحد اله واحد، اینجا دال قلقله میخواد چون ساکنش کردیم. واحد. اگر عبور کردیم تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. بالآخره الف لام قمری. خا از حروف استعلاس. را مفخم یا استعلاس چون فتحه داره. قلوبهم منکره. قلوبهم منکره. میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. منکرتون و نون ساکن بعدش کاف اخفای حقیقی. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و هم مستکبرون. میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. مستکبرون را استعلاست و مستکبرون مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 22 از سوره نحل. آیه 23 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. لا جرم ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون انه لا يحب المستكبرین. بله آیه 23 از سوره نحل. لا جرم. لا جرم را استعلاس چون فتحه داره. ان الله لفظ جلاله مفخم هست چون قبلش فتحه اومده و نون تشدید دار 2 حرکت غنه میدیم. یعلم ما یسرون مد طبیعی. یسرون را حکمش استعلاست. و ما یعلنون اینجا اگر توقف کردیم مد عارض سکون میشه به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اگر عبور کردیم مد طبیعی میگیم. و ما یعلنون انه لا يحب المستكبرین. انه اینجا های ضمیر مد صله صغرا میشه. المستکبرین الف لام قمری و را ترقیق هست چون کسره داره. المستکبرین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این هم از احکام آیه 23 از سوره نحل. آیه 24 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين
آیه 24 از سوره نحل. و اذا قیل لهم، قاف از حروف استعلاست. لهم ماذا، میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. ماذا انزل، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. انزل اخفای حقیقی، نون ساکن بهش زای اومده. ربکم، را استعلاس چون فتحه داره. ربکم قالو، میم ساکن بهش قاف اظهار شفوی. اینجا دقت کنید روی ماذا انزل ربکم قالو، اینجا توقف روی ربکم ممنوع هست. روی میم دقت کنید یک لای نوشته، یعنی توقف کردن اینجا جایز نیست، چون معنی تقریبا به هم میخوره، چون معنی به هم متصله. ربکم قالو، میم ساکن بهش قاف اظهار شفوی. قالو قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. و قالو اساطیر، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. اساطیر الاولین. تا از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه، را هم حکمش استعلاس چون ضمه داره. الاولین الف لام قمری. الاولین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 24 از سوره نحل. آیه 25 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. لیحملوا اوزارهم كاملة یوم القیامة ومن اوزار الذین یضلونهم بغیر علم الا ساء ما یزرون. بله، آیه 25 از سوره نحل. و ظاهراً وقت برنامه ما هم در اینجا به اتمام رسیده و انشالله در برنامه آینده بار دیگر آیه 25 رو تلاوت خواهم کرد و احکام تجویدی اون رو اشاره خواهیم کرد. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما از آن قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند منان میسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.